یالا. این پیرنت که اتو نداره. این یکی رو اتو زدم برات. حامد با تو هم در بیارون پیرنو. من و تو قرار گذاشتیم هیچ تصمیم به تنهایی نگیریم. تو این شبای تنهایی کجا رفتی بی من؟ دقیقا همون موقعی که من از جون و دل برات حرف می‌زدم تو ته ته قلبت داشتی به سادگی من میخندیدی. الان چجوری روت میشه وایستی جلو رو؟ الان چجوری میتونی وایستی این حرفا رو بزنی؟ همه میگن که اون رفته دیگه دستاش مال توی رنگ عوض کردی تو این روزا. من موندم و چشمای خیس عصبی میشم نباشی پیشم. تو این دنیا هیچ کی شبیه تو نیست اصلا. منو ولش همه رویا هم نقشه برابه. عاشق بدون تو نمیخوابه. راست میگنم عشقا تو کتابه.